نی را تهام دادن اجر و ثواب بی پایان دارد. پناه یک مؤسسه رسمی و غیر انتفاعی و از امتیاز معافیت مالیاتی برخوردار است. با بنیاد خیریه پناه به شماره تلفن 510 792 2629 و یا از طریق وبسایت www.panahcharity.org داخل تماس شوید. پناه یک بنیاد خیریه امین و قابل اعتماد همه. یکتا مارکت، فروشگاه یکتا در شهر فریمان با سرویس عالی و قیمت‌های ارزان از همه جا. کارت‌های تلفن $5 به قیمت $4. با خرید $50 از یکتا مارکت یک CD افغانی مجانی بگیرید. با خرید $100 از یکتا مارکت DVD افغانی و یا فیلم ایرانی مجانی بگیرید. کشمش سبز هر پوند 3.49، نخود و بادام تازه هر پوند 2.99. ربع بادنجان رومی یکی بخرید دومی را مجانی بگیرید. سبزیجات تازه از قبیل ریحان، ترخون، نعنا، ترتزک و گندنه و میوه‌جات تازه از قبیل خیار، لیمو شیرین و نارنج و هر نوع خوراکه ها و شیرینی های مخصوص نوروزی و عید را در یکتا مارکت به دست بیاورید. ترمیم ساعت و جواهرات ساخت کلید در یکتا مارکت. آدرس 41035 فریموند بولوارد، فریموند، کالیفرنیا 94538. شماره تماس ایریا کد 510 440 1111. یا از کارت های تلفنی هزینه دار روی بازار خسته شده اید؟ آیا می خواهید قدر ضرورت هر جایی که خواسته باشید تماس بگیرید؟ کارت های تلفنی وطن بدون هزینه های پنهانی بوده و با بلندترین کیفیت رضایت 100% شما را تضمین می کند. بعد از بازنمودن حساب شما می توانید کارت های تلفنی وطن را از وبسایت watantel.com به طور 24 ساعت خریداری و یا ریچارج نمایید. پن نمبر جهانی وطن را هر وقت و در هر کجا می توانید استفاده کرد. نازلترین قیمت ها فقط 1 سنت. تماس با کانادا، اروپا و آسیا. از همین اکنون شما می توانید با استفاده از کریدیت کارت و یا پیپل بدون چارج اضافی کارت های تلفنی وطن را از وبسایت watantel.com خریداری نمایید. خدا و خودم است. در نایلاجی و احتیاجشون میره بخشم نان میور تو را خداوند از مکن. ز آه بی‌وزنان و ز اشک طفل یتیم بسوخت لاله و پژمرد نسترن دیگر. بس از ریختن خون در این چمن دیگر. بس از کشتن هم دین و هم وطن دیگر. آیا می‌خواهید به امریکا، استرالیا، اروپا، افریقا، کانادا یا افغانستان عزیز سفر نمایید؟ بله، با شرکت مسافرتی پامیر سفر نمایید. شرکت مسافرتی پامیر با تجربه بیشتر از 15 سال مسافرت‌های شما را به تمام نقاط جهان و افغانستان به قیمت بسیار مناسب و سرویس عالی اجرا می‌نماید. همچنان پامیر ترال ایجنسی نماینده خاص کامیر، صافی ایرویز، آریان هوایی شرکت و پامیر ایروی در امریکا می باشد. جهت ریزرویشن تکت ها و معلومات بیشتر لطفاً با شماره های ایریا کد 510 791 5566 و یا تلفن مجانی 1866 907 2647 با اشمت انصاری به تماس شوید. پامیر از شما و در خدمت شما. امسیده در جهان فقر زندگی به سر میبرد. هیچ کس را ندارد، نه شوهر، نه طفل، نه کسی که در فکرش باشد. آیا زندگی بهتر برای امسیده تصور کرده می توانید؟ لطفاً مساعدت نمایید، حداقل برای یک تن. جهت ارسال مساعدت هایتان یا تلفنی یا روی وبسایت ما با ما تماس حاصل فرمایید. اسلامیک ریلیف. برای ایجاد زمین سازی این مؤسسه خستگی ناپذیر می‌کوشد.
بسم الله الرحمن الرحیم. بیننده های تلویزیون آرمان، السلام علیکم و رحمت الله. با جای خوشی و سعادت است که باز مهمان خانه هایتان هستیم با پیشکش کردن برنامه بزنس تاک یا صحبتی از بزنس و قراره که شما پروگرام های ما را تعقیب کنین. همیشه ما در برنامه خود چیز گفتنی هایی بر شما داریم درباره بزنس، درباره کارهایی که در خود کمیونیتی ما میشه و ما میخوایم کمیونیتی را در مسئله دخالت بدیم و صاحبای بزنس و کسایی که بر ما خدمت میکنن یا بزنس ها را آماده میسازن یا به این شکل ما میتونیم که اینا را به شما معرفی کنیم و شما از یا چیز بیاموزین و سوالایی که دارین در این حدود از پیششان سوال کنین و در مجموع به آرمان تلویزیون هم مفادی که میرسه است که ما میتونیم که مثل یک پل باشیم بین خوارا و برادرای عزیز خود و همچنان بزنس های محترم که در این قسمت باعث پشتیبانی و سپورت ما میشن و همچنان ما این کار رو برشان میکنیم و از قرار معلوم ما شما در دنیای زندگی میکنیم فعلا که همه چیز روی اقتصاد میچرخه و با تمدنی که به صورت سرسام‌آور به پیش میره تحولات و تکنولوژی بسیار زیاد پیشرفته شده و ما از این خاطر در تمام امور ما تغییرات را میبینیم و باید با این تغییرات خود آشنا بسازیم و از شرایطی که مساعد است استفاده کنیم برای بهبود شدن بزنس های ما، برای بهتر شدن بزنس ما و خدمت کردن بهتر به کمیونیتی و بالاخره به مردم خود. به می ارتباط ما مهمان عزیز داریم در این برنامه خود و اینا عبدالمجید صالح هستند که اینا خودشان صاحب بزنس مرچنت تک هستند. مرچنت تک به حساب نام بزنسشان است، امور رقم قبولش کنید. مرچنت تک یا تکنولوژی که در خدمت تجارا و بزنس هاست اگر ترجمهش کنیم و کار از یا چی است؟ کار از یا پروسس کردن پیمنت است. مثلا ما شما کریدیت کارت امروز مثال میتیم زیادتر در این باره از خودشان پرسان میکنیم منتها می خود طبیعت بزنسشان مرچنت تک است و ما بسیار شما را خوش آمدید میگیم به این پروگرام. مجید جان بسیار خوش آمدین به این که بسیار شارت نوت بود و شما دفعتا به حساب حاضر شدین در این پروگرام باعث خوشحالی ماست. اگر بر بینندگان تلویزیون آرمان چیزی گفتنی دارین برنامه شروع کنین ان شاء الله سوالا برس پیش تان. تشکر زنده باشین. ما همین کاری پیمنت پروسسینگ میکنیم. ما برای بزنس ها کمک میکنیم که ویزا، مسترکارد، دیسکاور، امرای دبیت کارت قبول کنن، امرای گیفت کارت مثلا که می برای می کاستمر آسان شوه که بتونه که امرای کریدیت کارت استفاده کنه واسه که کش کری کنن، چرا که دی روزا زیاد مردم ها کش استفاده نمیکنن، کلشون کریدیت کارت دارن و مثلا که چی میگه دمی بانک اکانت پیساشون نگاه میکنه دیگه. در روزا تایما چینج شده است دیگه. بله بسیار مشکل است که همیشه در بانک بری کش در والد نگاه کنی. باز نمی ما کمک میکنیم که اون ماشینا رو براشون تیار میکنیم، پی او سیستم براشون تیار میکنیم که نمی بزنسشون ارگانایز شه دیگه. بسیار عالی، بسیار خوش آمدین. من فکر میکنم که در وقت بسیار اساس هم آمدین که ما به می سرویس شما ضرورت داشتیم و همین باعث شد که شما در پشت پرده تلویزیون بین برای اینکه ما میخوایم که ما خود ما چند روز پیش وقتی که کد بانک ها در تماس بودیم چیزایی را که پیشنهاد میکنن راه یک کمک مغلق تر است، راهی است که برای خود مشتری های ما آسان نیست و من فکر میکنم چیزی که شما آفر میکنین برای مردم این سرویس بسیار نیک است و گفتی اگه سرعت داره و من فکر میکنم قیمتش هم کمتر باشه نسبت به بانک ها. با سر از این ما شما صحبت میکنیم. خب بسیار خوب. شما بر من گفته میدارین که چند سال است که در این بزنس شما داخل هستین یا در کجا آفیس ها دارین به حساب تجربه تان در این قسمت اگه بله ما در می لاین بزنس تقریبا 7.5 سال میشه که می کار کردم. ما کم تر 3.5 سال میشه که دفتر خدمت ایلا کردم. دمی اول دبلن شروع کرده بودم ولی بخاطر یک چویس یک دفتر خدمت کلانتر گرفتم. شکر الحمدلله کاپیتال خوبتر شده کار ما. مگه قدم دنمی کار تقریبا یک جایی که 7.5 سال شده که می کار شروع کردم. خب شما طبعا کسایی دارین که نمایندگی هم میکنن از بزنس‌ها در شهرهای دیگه یعنی سیلز رپ و چیزا دارن. بله و اگر
داینده سوال شوه که مثلا سرویس هایتان کی استفاده کنه با یک تلفن مثل که شما آمدین از به حساب آفیس ما سرویس تان آوردین در هر جای دیگه میتونین این شرایط آماده بسازید. بله ما همی چی میگه در ایجنت ها در کالیفرنیا داریم، الاباما داریم، کالرادو، نیویورک، فلوریدا، بسیار شهرها داریم دیگه. بسیار ایجنت ها داریم میتونه که ما 24/7 تکنیکال سپورت داریم. هر می مثل می کمپانی ها دیگه بودی دیگه. میگم تو یک کمی کاست ما کمتر است دیگه، ان شاء الله میتونه کمک کنیم. کمتر زیادتر آنست هستن دیگه کمپیر به نسبت بانک چیز دیگه. راست میگه. نه برای که در این جهان است، مثل که من پیشتر گفتم جهان تکنولوژی است، در پشت اینترنت مردم میره با یک کلیک معلومات پیدا میکنن، اما اینکه در پشت از معلومات چی است او را آدم غیره که تجربه کنه باز بفهمه که چی است. از این خاطر مهم است برای که ما شما را اینجا به حساب معرفی میکنیم، اما صداقت و اطمینان است پیش سر شما که سرویسی که میتین برای بیننده های ما، خورا برادرای کسایی که سرویس داینده استفاده کنن، سرویس صادقانه و بهتر است. خب کمک بر ما زیادتر بگین، سابق که بود وقتی که در یک بزنس میرفتین گفته شما حال مردم زیادتر از پیسه کش استفاده نمیکنن. بله. طبعا از کارتای پلاستیکی دیگه استفاده میکنن. دنیای پلاستیک شده، کل چیز و پلاستیک ما شما میفهمید که کلش از چاینا میاد. بله. مرکز همه چیزی پلاستیکی ساخته. بله. خب این حاله وقتی که تو سابق مثلا این ماشینکای بودن که یک سلپ یک چیز میماندن با سر از کش میکردن و بازی به بانک میبردن با اون طریق بود. حالا شما این سرویسی که آفر میکنین از چی رقم است؟ چی رقم کار میتونه؟ با ما گفتم میتونین از طریق کامپیوتر است یا از طریق شما سلاید میکنین کارت در این باره بر ما بگین چی رقم سرویس تا آدم استفاده کنه؟ بسیار راه میتونه که استفاده کنه. یک راست او رو میگه به نام ترمینال، یک ماشین است specifically برای یعنی کردیت کارت پروسسینگ است. اما کارت سوایپ میکنی، ابراونشان میزنین، باز چی میکنه مو اپرووال برات میده، دموج اپرووال میده. اگه کارت دکلاین شون مانعش است که دکانشان پیسه نیست، اما در مو ثانیه میگه که کارت اپروو ثانیه. باز راه دوم است که میگه پی او اس سیستم. اما سیستما که تاچ اسکرین دیسپلی داره، ام پیرول کنترل میکنه، اینونتوری ده کلی آیرم برای کاربرات آسان میکنه از بعضی دیگه. او رو میتونی اونو مثلا موری کردیت کارت پروسسینگ میتونه که برای شما اینتگریت کنیم، نمور کلیشان میتونه که یک جای استفاده کنیم. یک راه دیگه نو دنی روزا برآمده که یک دو راست یک میتونه که امریکا کامپیوتر هم استفاده کنیم. یک چیز به نام authorized دانت میگه. اون میتونه که recurring billing، مثلا که اگر کلاینت ها داره که هر تاریخی 15 میخواد که از اکانتشون پیسه رو ددکت کنه، یک سرویس هم رو شما داشته باشه، و میخوان که یک چیز پرچیز کنه از بانکشون، میخوان که EFT چک اکانتشون بکشین. و یک راه دیگه هم میروزا نو شده مثلا که آیفون و اندروید و تلفن نو که برآمده. ما یک سافر داریم که در تلفنتون میتونیم که اینستال کنین، بس هر جا که باشین میتونه که کردیت کارت اکسپت کنین. زیاد بزنس ها داریم که می کمپانی لیموزین داره، الکتریشن هستن، فلورینگ میکنن، در اونجا جاشون کارشون خلاص میکنن، به تلفنشون پیمنت هم اونجا اکسپت میکنن. بسیار جالب است. ما شنیده بودم بعضی کسا استفاده میکرده بودن، شما گفتین این گپ راستی، یعنی سهولت روز به روز به اندازه میشه که آدم هیچ دیگه معذرت نداره که به حساب کریدیت کارت استفاده نکنه. مقصد ما که در تلویزیون آرمان ببخشید با یک وقفه کوتاه میریم، وقفه آذان است، ان شاء الله پس خدمتتان میایم. تشکر. قابل توجه هموطنان عزیز، اتلانتا آدو دیستمنتلر با تجربه بیشتر از 15 سال در شناخت و خرید و فروش هر نوع موترها در خدمت شما است. اگر میخواهید پرزجات موترهای مختلف نو و یا 7 قد موترها را به قیمت بسیار مناسب به افغانستان، دوبی و تمام نقاط جهان ارسال بدارید، لطفاً با برادران عزیزی آقایان بلال و فضل احمد عزیزی با شماره ایریا کد 510 723 0076 به تماس شوید. آدرس 3760 دیپو رود، شهر هیوارد، کالیفرنیا. نمی خدا و خودم است. در نایلاجی و احتیاجشون میره بخشم نان میورد تو رام خداوند از مکه. ز آه بی‌وزنان و ز اشک طفل یتیم
بسوخت لاله و پژمرد نسترن دیگر، بس است ریختن خون در این چمن دیگر، بس است کشتن هم دین و هم وطن دیگر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله با سلام مجدد بینندگان تلویزیون آرمان و برنامه بزنس تاک یا صحبتی از بزنس باز در خدمت شما قرار داریم. وقفه آذان بود، ما از خاطر پروگرام خود به چند لحظه دور شدیم. انشالله پروگرام خود دوام میتیم. برنامه امروز ما یک میهمان بسیار گرامی داریم با مسلسله بزنس تاک که ما داریم یا برنامه‌ای که در گذشته برای شما پیشکش کردیم. امروز ما میهمان داریم که اینا عبدالمجید صالح هستند و اینا صاحب بزنس مرچنت تک و کار از یا چیز پیمنت پروسسینگ یا چیزایی که
مربوط پیمنت و مربوط داد و ستود پولی شما میشه، یا ماشینایی دارن یا گفتیگان وسایل دارن که از این طریق میتونن شما را کمک کنن بر بزنس هایتان و حتی بزنس های شخصی که دارین، حتی اگه تاکسی دارین بر تاکسی میتونین استفاده کنین و زیادتر خود تشریحاتش اینا براتون دوام میده. صحبت دم اینجا رسیده بود. بازم خوش آمدین در دقیقه دوم پروگرام. ماجید جان از خود پرسان کردم میتونم چند سال است که در امریکا زندگی میکنی؟ چند سال میشه که امریکا در امریکا پیدا شدم. در امریکا پیدا شدی؟ ماشاءالله. خیلی اول خودت فارسی گپ زدم، ماشاءالله فارسی گپ زدی. از او خاطر ضرورت هم بود که فارسی گپ بزنیم، برای اینکه پروگرام ما اکثرا بر بیننده های عزیز تلویزیون آرمان هستن که افغانای ما هستن، اما در مجموع دیگه مردم هم پروگرام های ما را سعی میکنن و شاید ما شما چند دقیقه در انگلیسی هم صحبت کنیم برای کسایی که صاحب بزنس هستن سوالای از نامل شد. خب ما دوام میتیم در قسمت از که شما چیزی که به حساب برای بزنس ها آفر میکنید کریدیت کارت پروسسینگ است. کریدیت کارت پروسسینگ برای ما گفته میتونید که چند نوع کریدیت کارت موجود است از نظر چند رقم کریدیت کارت هست تقریبا. There's 4 different types of credit cards, 4 main types of credit cards. Although in reality, there's about 250 different types, but they classify into 4 ones. The first one is a check card. Check card is any kind of a card that's linked to a checking account. For example, Wells Fargo, Bank of America, Citibank, any of those main banks that there's money readily available in that account. So those actually have the lowest processing cost. The reason why is because there's almost no risk in it. So the cost for that for interchange right now is 0.95% and 20 cents. And what interchange means is the cost determined by Visa, MasterCard, Discover. That's the main thing to know. A lot of companies hide this. They don't want you to know this, and they set these rates. But what we do is we'll tell you that cost, and we'll tell you what margin you're going to be paying above that. The 2 most important things. The second type of a card is a credit card, meaning any kind of a credit card, linked to some type of line of credit. There's no rewards to it, there's no mileage or anything. So just a simple, flat-out credit card. The cost for that from interchange is 1.54% and 10 cents. Meaning that, as you can see, the rate goes a little bit higher as the card goes higher, because the reason how they determine the structure is because a credit card it's a line of credit. Someone may go spend $3,000 on the credit card and stop making their payments. Now the bank is responsible for covering those, the money they had spent. Absolutely. So it's higher risk. So that's how it's, it's going up a little bit. So that was the second type of card. The third type of card is a rewards card, which is also, a credit card, but it's a reward. So, I'm sure you guys have used those cards from, Bank of America, Wells Fargo, anyway, any kind of bank where you spend it and they give you, for example, airline mileage. They give you, gas points, anything that, some kind of incentive for you to use that card. And how the bank pays those incentives is by charging the business owner. See, people don't realize that people go use their cards at businesses, and they think, okay, I'm earning this, but they don't realize it's actually causing, the business owner has to pay more. But it's a win-win situation. This is the way it goes. The way it goes. But the benefit to it is, on average, when people use those rewards cards, they tend to spend more at the businesses. For example, if it's a check card, they might buy $30 worth of groceries or $30 worth of items. But when they're using a rewards card, they might spend 60 or 70 because they know it's a line of credit, and they know they're going to earn mileage or something from it, some kind of rewards from it. You see, deep psychology. There's a lot to it that a lot of business owners don't realize this. And they pay these costs and they think that I'm only paying one flight rate or this or that. But they don't understand that it's much deeper than that. Absolutely. And the last type of card, which is the fourth one, is a corporate and business card. So this has the highest cost from interchange. And remember, when I'm saying interchange, that's the base cost that everyone in the United States has to pay minimum. So these costs, I'm telling you, if you think that you're paying something less than this, it's because they may have lowered this and raised something else. But with us, in every aspect, it's important to make sure that your rates are low in every aspect. You don't want someone lowering one thing and raising something else. It doesn't work that way. In the end, you're going to end up paying more. So a corporate and business card is 2.25% and 10 cents. See, so because what happens is a lot of these people that use corporate and business cards, they'll have a $20,000 limit. They'll use all this money and their business goes out of business. And then they end up not paying, that money that they had used. So that's what has a little bit of a higher rate. But the 2 main cards that are used mainly are the check cards and the credit cards. So those are the 2 main cards. Check card and credit cards. So you mentioned 4 type of credit cards, and the reason you mentioned it because
our viewers should understand, you know, Yeah. that this is the way the transaction going on, and also, Exactly. you know, the hidden costs behind that. Exactly. And another type of service they offer, and including your service, Yeah. is actually make it very convenient for people to using these credit cards Exactly. too. Yes. So you're contributing to that too, but this will help if you go through this, as far as they avoid the extra charges that they pay. Am I right or wrong? Exactly. Yeah. See, what they do is they'll take these 4 cards, Yeah. and they'll, for example, tell you here, you're going to pay 1.59, you're going to pay 2.8 and 3.5, whereas those 3 rates are much higher than any card that you're planning to use. Okay. So in the end, you're going to end up paying so much more. You know, for example, if you're doing $10,000 a month in credit cards, right? People are using credit and debit cards in your business, and if you're paying $300, that means you're paying overall 3% of your sales are going from credit card fees, Absolutely. which means that your margin must be really high. You know, so it's good, you know, to look at that and see, you know, how you process cards, what kind of cards you're using, and how we can help to limit, you know, each of those aspects of that. Very good. I mean, I learned something very important that you mentioned that, so I'm glad that we have these shows, because it's not a learning experience for me and for viewers as well. Exactly. Yeah. So in this case, you guys come and play. Yeah. So what do you do? What do you offer for our viewers or merchants, you know, to save money and or be inconvenienced no matter? So how are you going to explain your position in this? So the position that you know, what we can do, you know, to help you out is we can place you on a program called Interchange Plus Pricing. Okay. Which is actually the best program out there. You know, there's 2 programs. One is a tiered program, Interchange. Tiered program is a much older program. Okay. But even though it's older, 80-90% of business owners are actually on this program, and they don't realize it. So the Interchange program is those rates that I had mentioned earlier, which are the actual costs. You will be basically paying very close to this actual cost of the cars, which that's, in the end, that's what's going to help you to bring your overall rate down. You know, save you a few $100, anywhere from, you know, $100, $200, $300, $400 a month, you know, just in your processing. Oh, okay. So that's where we come in, you know, into play. It's interesting because we had an appointment with Majid John that he was coming to trying to sell me something. Majid John اینجا آمد که بر ما بزنس چی کنه، ما گفتیم به اینکه بریم میره به مردم که از نام شیر کنیم که اگر این سرویس سرما در اینجا فروختیم مردم حتما میخرن. So هنوز ما نخریدیم. You're trying to selling me. I'm convincing you too You're right now. convincing me. If I convince, everybody else can get benefit of that. Okay. Exactly. Yeah. So that means you have to set an example before you talk about it to others, right? Exactly. Okay. All right. The next thing is very important because a lot of people buy merchandise or service and stuff. And what about the refund policy? I mean, as far as refund, that you guys, is this very easy, convenience process, or is it going to take a long time? No, it's pretty convenient. In all of our, you know, terminals and systems that we use, we have there's refund options in there. You just simply swipe the card or enter the card number, put the amount, and it's going to go right back to their account. And the good thing is with us, we don't charge you that percentage when you're doing a refund. Okay, most companies will end up charging you that just to do that. Very good. And as far as that type of various programs that you guys offer, you know, can you tell me about that a little bit? What kind of programs you guys offer? We offer like we do offer various programs. You know, for example, we offer, you know, in order to accept credit cards, debit cards, gift cards. We also do loyalty cards. You know, we can set up, for example, customers will come to your business, and then we can set them up with these type of gift cards, or actually cards that are specific, have your business logo on there, and everything. They'll come in there, and you can see them using your card frequently. Like, for example, you go to Albertsons, you know, and they use that card, and they can see what they're purchasing. So if you have, you can look in your system and see how much money they're spending, how much frequently they're, you know, how often they're coming to your business, and you can offer them some kind of discount, you know, or something, you know, some kind of setup or something for them, you know, to make the customers your business, basically, promotion. And we can also help with cash EBT, food stamps. You know, we can also help you set up your business for that too. And also, I remember earlier you said that if merchants or, you know, people are involved in grocery stores or, you know, retail or fast food and stuff, you guys offer merchant statement or analyze, right? You do a free analyzation, right? Yeah, we do. Yeah, if you what happens is when you own a business and you accept credit cards, every month you will be getting a merchant statement, and on that merchant statement is a breakdown of what what they're charging you. And quite frankly, over the 7 years I've been doing this, 90% of people have a very hard time understanding this. Yeah. So you can, you can fax it over. You can fax it over to us 877-568-2329, and then we can analyze it for you. And we can see what we can we can do for you. Basically, break it down, find those hidden fees, everything, and get rid of them for you. And you don't necessarily have to go with us. It's an advice for you. To see exactly a breakdown of how we can help you out.
Okay, to summarize what we said so far, basically the service that you guys provide is much convenient, and also is a fast, and also it makes sense because the processing sometimes takes time, but this way you could do it fast, and also you have access. If you're sitting at your home and still your customer calls, and different type of businesses, still you can charge them, right? And also, and you claiming that your charge is a lot less than the banks, Yes, right? definitely. And also on the top of that, you offers the free analyzation, and you help the merchant, especially for our fast foods and retail store, grocery store. Yes. And you guys do the payroll also? You get involved in payroll too? Yes, No? yes, we do. Yeah, we get we do payroll and all of that, and we can set up the system, everything for you. You know, we can put those time cards, they clock in, clock out. All of that. Have everything much more simple for you. You don't have to do any more manual labor. I would like to add something too. Sure. For example, there's different types of businesses. There's fast food businesses, there's restaurants, there's grocery stores. And each of these businesses have specific programs. For example, if you own a fast food place, right, your average customer spends $5, $10, and you have a long line. You don't want to sit there and get a signature from every single customer. You want your lines to move faster. How our program works is any transaction less than $25, you don't need a signature from your customer. Okay. So that way your lines will move faster. If someone's spending $5, you don't want to get a signature from them. It's too tedious. You don't want to keep all those receipts. Or for example, you own a grocery store. I know that from doing this for a while, grocery stores, their profit margins are very minimal. Yeah. And what we do is we place you in a specific program where your cost is even lower than those costs that I had mentioned earlier. Those are actually retail costs. Grocery stores, you get anywhere from 6 to 10 cents discount per transaction. Your rate is about 1/4% to about 0.5% lower than any other business. So, and people don't realize this, and it's good because a lot of businesses that we go to, their place is completely the wrong program, mainly because their processor is taking in that profit. So I mean, we can help you, to put you in the correct program, correct processing, and make everything easier for your customers. Yeah, one important question. I'm sure you're going to tell me, but I'm always waiting for this. Okay. Do you have online access to see the transaction? Yes. Right? Yes, we do. Yeah, you can log into our website, imerchanttech.com. And they give you a specific code or something? Yeah, Pacific. Yeah, we'll provide you with the username and login. You can see real-time transactions, when the funds have been deposited into your account. And by the way, we deposit funds into your account in 24 hours. Yeah. So the money will be in your account. If you process, for example, tonight, the money will be in your account tomorrow night. Exactly. Yeah. So there is a service actually. PayPal is very famous and everybody using PayPal. That's a different type of service. But the reason I'm asking, in our type of business what we do, and we have people like members, or monthly payment. And you guys have a setup for that, that if people want to just commit to like monthly payment in certain service, you guys can help out with that. Do you have that kind of service? You offer that or no? Yes, we do. That's called Authorized on It. Okay. We can basically set it up so you can, for example, let's just say you own a gym, right? Yeah. And you have What about all this masjid? membership, or even a masjid, Exactly. anything, right? Yeah. And you have people that, for example, that want to give donations, and they say, and you Yeah. can ask them specifically, do you want us? You can tell them when you want us to pull the money out of your account. They'll say the 14th of every month or 10th of whenever. Sometimes, generally, when they get paid. And you can have it scheduled in the entire system to pull out funds on that exact date, every single month. Yeah. And anyone, and if the funds, for example, if they try pulling funds out and the funds are not available, you will get an email notification letting you go if there was no, funds in the account or what it may be. Yeah. I learned so much, and these services are available. All we have to do, because it's hard to just go behind internet and keep typing. Yeah. And speaking of that, there's another issue comes in. With all these said, I'm sure other people saying the same thing and over. But the question comes up, we have to be cautious. Because we cannot trust to give our service to everybody, because there's a lot of confidentiality involved in this. So what makes you different? What your business, the specification, what makes you different from other businesses? Okay, what makes us different is that we do things in a whole different line. So what we do is whenever we set up merchants, the first thing we always do is we don't put you in any kind of contract, so it's completely month-to-month service. Almost every merchant company out there will put you on a 3-4 year contract. And what that means is that doesn't mean your rates are guaranteed for 3 years. That means you're stuck with the company for 3 years. Right. So with us, every month you can see that our pricing is the same. We're very competitive. You can send our statements to anyone else. Someone says, hey, I could save you $50 a month. Show us, and we'll match that pricing right away. Another thing too is that we do not lease equipment to any of our merchants. Meaning that, for example, that was my next question. You answered it. Yeah, what they do is, for example, they'll bring you a small credit card machine, which in reality costs
$180, $160. Okay. And they'll make you pay $100 a month for this machine for 3-4 years, which is $3,000-$5,000 for a Just machine half of that, yeah. for a $180 machine. You know, so that's one thing we do not do. Nearly all merchant. I'm sure if you're a business owner out there and you're listening to this, you probably already got caught in a lease. You know, and the bad thing about it is you can't cancel. Right, So that's how we guarantee our work and everything that. So, if I analyze what you said so far with this short presentation, you guys offer good service, and also I think the way you make your money is based on volume, right? Yeah. You offer good service. Yeah. More people using your service, you make money, right? Exactly. So that's the reason you gave up all these charges, like. Yeah. That was my next question. I think it makes sense. So it's smart to work on volume. And ما در فارسی یک چیز میگه کم بخور دائم بخور. بله. صحیح است؟ صحیح. این مطلع یادت هست یا نه؟ چون خود مجید جان که هست ماشاءالله افغان خود ماست و در اینجا تولد شده، ما کم فارسی کردشان صحبت کردیم، فارسیشان هم عالی بود، اما بعضی چیزایی که در این پروگرام ما داشتیم اصطلاحات رو که استفاده میکنیم مجبور بودیم در انگلیسی گپ بزنیم، برزی که باز هم انگلیسی می ساختیم کلش دیگه. خواهی خاطر اگر ما کمک در این قسمت زیادتر کمک کنم و شما کدمه کمک کنین، برزی که هدف ما این نیست که پروگرام پر شه و شما در آخرش با ما خدایی کنین و ما هم خداحافظی کنیم. هدف ما است که ما در سر تیبل چی ماندیم. چیزی که ماندیم مشکل دی بود که ما خود ما همین تلویزیونی که الحمدلله استیشن داریم، ما مشکلات داشتیم که از کدام طریق کردیت کارت کار برای هموطنای ما آسان بسازیم که ما را کمک کنن یا کسای بزنس هایی که ما را کمک. و این مشکل ما با یک تلفن حل کردیم، مجید جان خواستیم و مجید جان پرزنتیشن بر ما بسیار عالی کرد. ما گفتیم برادر امیر وزی که در اینجا بر ما تنهای پرزنتیشن میکنی، بیا که در فامیل آرمان ببری میره در خانه کلگی. و فایده از چی است؟ کسایی که بزنس دارن میتونن سرویس از یار استفاده کنن، ماشینایشون چارج نداره و ماهانه شما به حساب قراردادتان ماهانه است. اگه داخل ما میخواین که نکنین امروز زیاد سرویس تان میتونین قطع کنین و از طرف دیگه گفتم ماشینا خودش $180 ماه چارج داره، این شما را چارج نمیکنه و در ضمن شما در حالت که هستین از طریق کامپیوتر میتونین کاستمرها یا مشتریاتون چارج کنین. حتی می دیوایس های نو یا چیزای نو که کشیدن که در خود تلفن های اسمارت فون که میگن در این شما را داخل میسازین انستال میکنین و حتی از طریق از شما میتونین که کسی که تاکسی داره، کسی که بزنس لیموزین داره، کسی که مثلا در خانه کار میکنه ماشین نداره یا در جای دور است در وطن، از این قدر من فکر میکنم بسیار عالی نظر است و باید از این ما استفاده کنیم. و ما قبلا نیره میگم تشکر میکنم از مجید جان که برنامه امروز ما را اسپانسر شدن و مرچنت تک امروز اسپانسر برنامه بزنس تاک هستند و ما بسیار خوشحال هستیم و داینده میتونیم که سر از این مسائل گپ بزنیم و پروگرام خود دوام میدیم. خب پس کمی پس به فارسی میایم برای که همون چیزای اساسی را گفتیم. خب سوال دیگه دایی است که اگر مسئله کاستمر سرویس تان چطور است؟ اگر کدام مشکل آدم داشته باشه این جنجال بسیار کلان است که آدم پشت تلفن ساعت‌ها انتظار میکشه. اگه شما از طریق اینترنت نتونین برین تلفن میکنین شما رو در هولد میمونه. از این نظر شما چی رقم سرویس آفر میکنین؟ یک چیز خوب است که ما هر کاستمر که داریم هر بزنس اونر یک ایجنت داره. ما برای هر چه کاستمر یک سل فون نمبر ایجنت میدیم. directly امروز اونا کانتکت دارن. اگر اونا 9 to 6 p.m. Monday through Friday available هستن، اگر بعد از 24-hour technical support هم داریم ما هول تایم ما بسیار کم است، چرا که بسیار چه میگه کاستمر سرویس ها داریم، رپرزنتیو داریم که همیشه گوشتون رو بالا میکنه و اگر زیادترین وقت یک خوبی است که یک پرابلم داشته باشه ما میتونیم که یک ایجنت رو موجود در اون روز روان کنیم چرا که زیادترین استیت ها اسپشیال در کالیفرنیا بسیار رپرزنتیو داریم ما میتونیم که در اون روز برای پرابلم تان حل کنیم، ماشین براتون روان کنیم، عادت تلفنی براتون مو سیچویشن دا جور کنیم. چرا که ما زیاد کاستمر داریم ما میتونیم که می چند ریفرال برای شما روان کنیم که ببینید نارم پرسونال که کاستمر سرویس ما چطور است. از نسبت والز فارگو و سیتی بانک هم زیادترین کمپانی ما سرویس ما بسیار تیز است، بسیار پرسونال است. بسیار خوب. خب بانک ها که از اکثرشان گفتگان FDC انشور هستند که آدم او را هم گفتن نمیتونم برای که در وقت 2 سال گذشته ما دیدیم که اونا هم نتونستن. اما این حال ما و شما یک موضوع صحبت میکنیم که تمام خصوصیات و معلومات مردم در این انوالو است. این حال وقتی که معلومات ما بس بر شما میدیم، شما چی گارانتی دارین که این معلومات مردم به دیگه کس
فروخته نمیشه یا داده نمیشه. یعنی شما چی اشورنس یا اطمینان برای کاستمرای ما میتونین که شما این کارو نمیکنین و چی؟ چرا که دو چیز سوال بسیار اساس است. خوب است. چرا که ما یک چیز است که اسپانسر بانک ما HSBC بانک است. One of the biggest bank in the world است. کانتری بانک HSBC بانک است. باز فراد دپارتمنت ما global payments هندل میکنن. بسیار همی چی میگه یک کمپانی بسیار خوب است. یک اپی فراد بیه سکیوریتی چیز باشه دفتن براتون حل میکنه. بسیار کمپلی کنن است. ما می سه ترینگل هستند دیگه. هر سه ما یک جای کار میکنیم. انا موقع است باز دفتر ما پی سی کامپلاینت است. هر کسی دفتر ما که داخل میشه امر سکیوریتی امر بج داخل میشن بیرون پس داخل میشه کلی چیز سیستم ما است. هیچ چیز از سیستم ما کشیده نمیتونه بیرون بردن نمیتونه. ما بسیار سکیور هستیم. از وقتی که ما اعلام شدیم یک چیز از دفتر ما هیچ چیز خود نبرام. شکر الحمدلله تا هنوز موسم خوب است. بسیار سوال اساس بود برای اینکه بسیاری کسا وقتی که ما اینفورمیشنشون میگیریم خب بر ما میتونه ما بعض وقتا قسم میفهمیم که میگه اگه نمیشه کش روان کنیم یا چرا از خاطر نمیخواین سوشال سکیوریتی و کریدیت کارت و یا چیزایشان به امثال از این. خب شما در بزنسی که ما شما هستیم خصوصا در دنیای فعلی و دنیا بسیار خرد شده نه و به حساب شما با یک ثانیه میتونین در افغانستان ترانزکشن کنین در چاینا در کل جای. شما کمپیتیشنتان در می سرویسی که آفر میکنین کی هست؟ نزدیکترین کمپیتیشن رقیب شما کی هست؟ نزدیکترین کمپیتیشن ما هارلند پیمنتس است. هارلند پیمنتس یک تا دیگه شما است چی میگم می ذاتنیش می بانگاش است دیگه. یعنی می کمپیتیشنی ما است دیگه. مو می کمپیتیشن نرمال است. نرمال است دیگه. مگم کمپیتیشن هم داریم. ما که هستیم یک ریلیشنشیپ هم کاستمر ما داریم. یک چیز برای ما فرق میکنه. زود اگر امروز هارلند مثلا که دیل کنی امروز یک ایجنت کار میکنی امروز سایره میکنی 6 ماه بعد زنگ میزنی که دیگه اونجا کار نمیکنه دیگه نیست اونجا باز در یک جنجال ماندی دیگه همون چیزا که باید پرامیس کرد الان نیست حالا امروز کاستمر سرویس رپرزنتیتیو گپ بزنیم پرابلم تا حل. خب کسایی که بخواد سرویس های شما رو حساب ساین اپ کنه یا استفاده کنه مثلا شما رو بخواد وقتی که قبول کرد که همین سرویس شما برشون مساعد است یا میخواین که شما کار کنن چقدر وقت میگیره که یا شما ست اپ کنین یا به حساب شروع به استفاده از ماشین های شما؟ در بورس که اپلیکیشن خانه پری کنین سباش میتونم که ماشین دا سرویس تیار کنیم. بسیار چون که ما کلی کارم این هاوس است. این هاوس ما برای یک ایجنت برای یک کمپانی دیگه چیز بیزنس نیست. ما دایرکت ویزا ماسترکارد آی اس او هستیم. ما سباش میتونم که میکنیم جدا تیار کنیم. همون ماشین و پروسسینگ سرویس دارم. همون اکانت تایم میکنم 24 سال. خب سوال خوش شد همیشه چیزایی بود که شما گفتین یک چیز نگفتین. ما سوال میکنم چی را نگفتین؟ چی را بگین چیز مهم نگفتین. چی را مهم نگفتم دیگه؟ چیز مهم یادتان رفت که بگین. خب در بزنسی که شما میرین سرویس تان آفر میکنین خب یک چیز سوال میگم مخصوصا ما افغانا بسیار زیاد همیشه چنه میزنین چی دیگه برای ریت دیگه ریت دیگه قیمت کاست قیمت ما نمی قسمت همیشه واسه خود چند است چند چارج میکنی برای افغان چی تخفیف میتی برای این چیزا خو میاد دیگه 100% میاد 100% من چطور یادم 100% ریت ما کی هست امی چند شروع میگم دیگه یک چیز مهم است که مانثلی استیتمنت فی که ماهی چند میتی monthly statement فی ما که است $4.95 است ماهی. خب unlimited transaction است؟ نه ایتونه یک استیتمنت که استیتمنت برات روان میکنه اکانت اون که ترک میکنه میبینی که دپازیت که روان میکنه این استیتمنت فی است. هر کمپانی یک استیتمنت فی داره. اگر نداشته باشه استیتمنت فی یک جای دیگه روان میکنه یک برای یک نام دیگه میمونه در میده اکانت شما امور میگین پیش اپ فرانت میگم ما. باز یک چیز دیگه هم هست که ریت های ما که هستم و 4 کارت که پیش برای شما گفته بودم من یک تاش با نامی چک کارت است دیگه ما چک ریت چک کارت ما است 0.50% 0.50% بله 0.50% و 20 cents per transaction compared to زیادترین کمپانی ها از 1.43 و 25 cents شروع میشه دیگه اما از ما شروعش مگه از ما نیم فیصد است total نیم فیصد و 20 cents per transaction برای چک کارت 20% خب 20 سنت این بسیار خوب است. اگر ما یک مثال بتونم مثلا $300 چارج میکنم چند میشه چارج من تو اگر $300 چارج کنیم برای هر $100 50 سنت دیگه $1.50 برای $1.70 میشه برای $300
بر 300 دلار. 1 دلار 70 بسیار خوب است. از 0.75% از توروش هم کم میاد. بسیار خوب. بسیار نه ما نباید بگیم خوب، ما برای خود من شخصا برای بزنس ما خوب است، چون ما با حسابم ریسرچ خود کردیم، دیدیم برای ما جالب است. باز این خود تنها برای ریتیل است. باز برای گروسری استور هم از اونم کده کم است. از گروسری استور که است 0.50% و 15 سنت است. یک 5 سنت از اونم کده کم میشه برای گروسری استور. یک کم از اونم کده کم است. باز اگه نان پروفیت باشه و مسجد یا باشه، نان پروفیت باشه از اونم کده بخیر و استریت هم کاست برایش موجود. نه ما یک بزنس دگام براتون میتونم که بگیرم. برای ما دیروز میتینگ داشتیم سر زمین موضوع گپ می‌زدیم که یک راه آسان برش پیدا کنیم. ان شاء الله. خب ما بازم میخوایم که چیزایی را که ما خودم آموختم که کسایی که پسان داخل پروگرام ما شده سرویس از یا بنام مرچنت تاکیات میشه و یا پیمنت پروسسینگ هستن، تمام امور که با پول مربوط میشه، پیمنت های کریدیت کارت یا مثلا دیبت کارت یا کس کل از یا پروسس میکنن و پس با بانک اکانت شما روان میشه و بسیار یعنی قیمتش هم کم است و با انواع مختلف ماشینش هم انستالیشنش ساده است یا چارج دگام شما اضافی نمیکنن مانع. و ما خودم شخصا شرایطی که یا پیشنهاد میکنن جالب است. ما تمام کسایی که بزنس دارن، کسایی که در بزنس مثلا لامازین هستن، در بزنس دیگه سرویس ها هستن، میتونن این از یا استفاده کنن و نمبر تلفن از یاست 877-579-1113 و فکس نمبرشان از 877-568-2328 و خود وبسایت از یا iMerchant یعنی iMerchant بله 2329 ببخشید فکس نمبر و وبسایت تان تکرار کنید. وبسایت ما است که imerchantech.com imerchantech.com. خب نام شما عبدالمجید صالح، دم خود کارتتان چی نشته است که باز اگر کسای تلفن مجید است نام. خب مجید جان بسیار عالی. ما فکر میکنم بسیار چیزای جالب است شما مختم در این قسمت و برای مساجد ما کسایی که در راس مساجد هستن یا مؤسسات خیریه هستن، بنیادی های خیریه که هستن میتونن از استفاده کنن. برزی که بعضی کسایی که از دور و نزدیک بسیار سوال جالب آمد، کس از کانادا و حساب میخواد که کمک کنه یا مثلا پول روان کنه یا با حساب بزنس کنه برای ما از کانادا رو هم شما میتونید پروسس کنید. میتونم ما بسیار چارجش این چیز است قاعده این چیزا اما چیز است. اگر کانادا باشه آمریکا ما خو نیشن واید سرویس هست. هر جا که باشه میتونم از این پور آمریکا رو هم کانادا میتونم که شما رو کمک کنم. اگر تنها فکس نمبر 877-568-2329 که است میتونه که میتونه برای ما فکس کنین انا ما رو برای شما یک فری انالیسیس میکنیم. میگم که ریت شما چطور است، چقدر میتونه که ما شما رو سیو کنیم. باز میتونه که نمو پرایسینگ ما رو امریکا کمپانی کمپیر کنیم. اگر پرایسینگ ما بسیار کمپیتیتیو است باز همیشه ما و ما همون چیز است. شما گفتین استیت واید کانادا هم تقریبا زیر می قانون میاین یا حساب بزنس، اما اینا کسایی که از اروپا مثلا میخواین بزنس کنن یا چیز اوردر بتن یا با اروپا چی آفر میکنن؟ میتونه اگر در آمریکا سرویس داشته باشین کاردی چی میگه ژاپن آمریکا کلشون میتونه که امروز سرویس شما استفاده کنن. یک چیز فرق مستقیم زیاد نفر که می پیپل داشته که استفاده میکنن ریتی پیپل بسیار بلند است. او پیپل برای بزنس های بسیار خرد است. اگر ما 50-60 دلار کردیت کارت استفاده میکنی شاید پیپل برای شما خوب باشه. بدون از او بسیار ریتاشون بلند است. سالری یک آدم است شما میتونید برای کمپانی ما میره احساس کردیم. نه ماشاءالله بسیار خوشحال شدم که شما در اینجا آمدین و ما خوشحال هستم که یک جوان افغان که اینجا تولد شده با حساب الحمدلله فارسی درست گپ میزنه، از فامیل بسیار محترم هستین و فامیلتون هم میشناسم و ان شاء الله هر چیزی که تلویزیون آرمان کرده بتونه در قسمت از اینکه بزنس شما را به حساب با مردم ها برای خورا برادرای ما بر کسایی که بزنس دارن معلوماتش برشان برسانه. ما ان شاء الله در این قسمت کوشش میکنیم امروز شما کمک کنیم و شما هم توقع ما است که شما مؤسسات و تلویزیون و غیره و کسایی که در خدمت کمیونیتی و مردم هستند اینا رو هم شما کمک کنین به اشکال مختلف ان شاء الله. شما خودتان کدام گفتنی دیگه ندارین برای که به دقایق آخر پروگرام نزدیک میشیم؟
میخوایم اگه چیزی گفتنی دارین داخل. یک گفتنی دارم. میخوام که ما را چند تا کارگرای ایجنت ها را پالی دارستیم. اگه ان شاء الله اگه یک استیت دیگه باشین، هر جا که باشین، ما را میتونیم که ما شما کمک کنیم، ترین کنیم، در می کارا شما را بلد کنیم. ان شاء الله میتونیم که یک جایی کار کنیم. ما یک جایی کار کنیم. امی ایجنت ها در هر استیت ما میپالیم میاریم. کل جای میپالیم. شکر الحمدلله امی بیزنس هم پیش میرفت داره. شکر میخوایم که یک دیگه نفرم باشه، امرشون کمک کنیم. اگر استیت دیگه باشه، اگه ایجنت دوجم داشته باشیم که امرای انمو بیزنس ها رو دوجم کمک کنیم. اگر در زیاد جای ایجنت هم میپالیم میتونیم که ترین کنیم، شون کمک کنیم در می بیزنس هم پیش بره دیگه بخیر. قراره که مجید جان گفتن یعنی جوانایی که علاقه دارن یا کسایی که به این بیزنس علاقه دارن اینا به حساب ریکروت میکنن یا میتونن که زیاد تماس شوین. نمره تلفنشون رو باز براتون تکرار میکنم 877-579-1113 و وبسایت از یام است imerchant.com دو برین و از این طریق میتونین شما در تماس شین امروزیا. دیگه ما برای شما موفقیت میخوایم در این بزنستان و موفق باشین. از اینکه تشکر از اینکه آمدین در استودیو در این وقت کم. Dear brother and sister, I'm just trying to summarize what he said in English too, because most of the stuff we talked at the beginning was in English. So they're offering payment processing, and actually it's very convenient, and they bring the machine. There's no charge for the machines, and also they don't have a yearly contract. They're not going to tie up on contracts. All it is, it's going to be a monthly base service, and you can cancel it anytime. And also they're doing the free analyze of your business. If you send you a statement, they can analyze. They let you know that how much you're going to save if you're going to use their service. And also this is good for the community services, the people that they are serving public, and they're collecting donation or subscription on monthly payments, so they can help you with that too. So چیزا رو گفتیم. با آخر پروگرام خود میرسیم. از اینکه برنامه بزنس تا که شما تماشا کردین تا حالا از شما جهان سپاس. انشالله که همکار ما باشین. ما از بزنس های محترم مثل که مجید جان آمدن که در بزنس خود تانستن پیام خود به تمام بینندگان تلویزیون آرمان و بزنس تاک برسانن. شما میتونین این کار کنین. با اسپانسر شدن این برنامه میتونین به این گفتنیاتون بگوین و این پروگرام دوباره دیگه هم تکرار میشه که در مجموع 8 ساعت بعد شما این برنامه رو میبینین. باز 8 ساعت بعد صبح این در حقیقت یک پابلیکیشن یا کوریج بسیار خوب برای کلگی است. اگه بیاین شما همراه ما و در ضمن میتونیم دست به دست کمیونیتی خود سرویس کنیم، کمیونیتی خود خدمت کنیم. در این زمان تلویزیون آرمان هم شما تقویه میکنین از راه بسیار درست اساسی است که ما شما را تقویه کنیم، شما را ما را تقویه کنیم. و بازم تشکر از حوصله‌مندیتان. پروگرام ما را تماشا کردین و زیاد گفتنی نداریم. شما را به خداوند کریم و رحیم میسپاریم تا تقدیم کردن برنامه آینده. هفته آینده دست روز چهارشنبه ساعت 5 بجه شما را به خداوند کریم و رحیم میسپاریم. روزتان و شبتان خوش و سعادتمند باشین. السلام علیکم و رحمت الله.